برای درس دادن، برای دعوت کردن زبان عربی دانستن بسیم میکنن یا اینکه جامعه خواندنش بسیم نداره، اینکه باید که پیش نه این چیز یعنی معروف، یعنی این چیز که یعنی دعوت مثلا چی کردن، یعنی همه حرکت باید که رسوند، یعنی دعوت معروف. بر رسول صلی الله علیه و سلم چی گفت؟ بلغوا عنی ولو آیه، یعنی یک آیت باشد که یک حدیث باشد که یعنی از من چی رسوند. نظر الله امرئا سمع منا مقاله فوعاها واداها كما سمعها، یعنی باید که چی خیلی که شنیده همین خیلی رسون، یعنی هر کس باید که چیزی که شنید یعنی باید که اهل اویلش به، یعنی پدر مادرش به، فرزنداش به، زنش به، برادر خواهرش به رسوند این چیزا. لیکن اما مسئله اگر درس گفتنی باشه، من درس دادن، تعلیم مثلا یعنی ها، یعنی آدم‌های جمع کرده تعلیم دادن، درس دادن، فتوا دادن، نه این چیز یعنی کفایه نمیکنه. یک حدیث خوند یا که مثلا چه یک سال دو سال یک مرکزای مثلا مثل یعنی مرکزای عربی خونده چیکارد، مثلا نه عبدالقرات یک دوی خونده مثلا چیکارد، یا که مثلا یعنی نوای کفایه نمیکنه این چیز کفایه، یک جامعه خودش خونده مثلا خود گفتم یعنی ها جامعه یعنی جامعه اند اجازه از دراسه بسیار تر یعنی ها، یعنی این جامعه خودش مثلا چه برای مشایخ ها مثلا شیخ عبدالله زاید ترازی 20 سال باز مثلا یعنی جامعه اند قریب 30 سال زاید مثلا جامعه اند شیخ نه، یعنی درس گیم قریب 20 سال زاید میشد که جامعه درس خودش میگفت که یعنی علی الخبیر وقعت میگوند، یعنی اگر پرسیدنی باشه پرس از اهل خبره، یعنی هم میگن جامعه اند معروف که مثلا چه احوال چه خیل مثلا یعنی هم جامعه خیر کبیر یعنی درس علم جمعیت، لیکن تو اگر حرکت کرده، اگر یعنی سعی و کوشش کنی حرکت کنی، حقیقتا تو چه میتیاد فقط کلید میتیاد، یعنی خلاص باید که تو رفته باید قلف خدا دیافته باید که چیکار کنی کشوی باید خونه، یعنی اذن این قلف این خونه چی ای یعنی اهل علم مشایخ همین با آدمی که یعنی نزد مشایخ خونده نشست تعلیم نگرفت از وای علم گرفته نمیشد، از وای چی از علم گرفته نمیشد، از وای علم گرفته نمیشد، هم به هر چیز اهل خودش میگیره. هم به الله سبحانه و تعالی چی میگه؟ و اتوا البیوت من ابوابها، یعنی خانه بگر بیایی تو با آینه نمیدروی یا که بالا نمیدروی، از کجا میدروی خانه بیایی؟ از درش میبیایی. علم هم نمیخواد، علم هم یعنی باید که از درش دروی، یعنی علم چی داره؟ در داره، درش چی؟ اهل علم علماها، یعنی همین به یعنی علم گرفتنی باشیم آدم باید که چیکاریم یعنی امتحان و اختبار کنیم، این گجوند خوندگی نزد کدوم علماهند خوندگی، علماها حق این آدم به چی میگوید، این معروفه مجهوله، یعنی هم چیزای دونه باید کنه. اما که مثلا سیم رفته ای یک مرکز خونده اومد یا لغت عربی تعلیم گرفت یا که 2 سال خونده چی اومده و نه وای که باید نمیکنه، باید که یعنی همین آدم نه این از این چی علم گرفته نمیشه. هم به شیخ عبدالله دایم چی میگه؟ دم خلای میگه که فاقد الشیء لا یعطی، این آدم خودش مثلا یعنی چی فاقد الان نعم یعنی چی نعم یعنی لم يزل یعنی نعم فاقده لم يزل ماذا یعنی مخجولا نعم یعنی نعم چی میگه یعنی ابن صلاح رحمه الله بعض فنون مثلا اهل فنون حدیثه یعنی خاصه مختلفان میگه و فاقده لم يعدم ماذا مخجوله، یعنی اذا دایم مثلا چه میخیل مثلا چه فاقد شیء یعنی نیست وینده همین چیز، همین چیز وینده نیست، همین چیزی که وینده نیست چه چیزی تیاد وای، یعنی وای خودش مثلا مشایخ خوی یعنی علم نگرفته که وای آدم چخیل تو نزد وای برافته علم ته میگوی یعنی ها چخیل از وای علم میگیری، برای همین برای که علم باید که هم یعنی چه این اجماع، این مثلا چه این مسئله به چشدگی اجماع شدگی، هم یعنی یک کمی کتاب نوشته، کتاب مصطلح به کتاب نوشته آدم القاضی رامه هرمزی رحمه الله، نام کتاب محدث فاصلنده چی میگه یعنی میگه که رحمه الله میگه که نام قولی که عبدالله ابن عون پیش از قول شافعی میبیارد، قول شافعی میبیارد یعنی شافعی است که از ابن سیرین محمد ابن سیرین و ابراهیم ابن یزید النخعی هر دوشم از تابعین نقل میکند که میگه که لا یؤخذ العلم عمن لا يعرف بالطلب، نعم طلب چی گفتیم یعنی قول شعبنده تفسیرش آوریم که یعنی نعم تفسیر شعبنده آوریم که طلب چی میگفتن یعنی طلب الترحال الى المشایخ، الطلب معناش یعنی طلب چی نه یعنی آدم از میگه خمرم طلب میکنم من پیش من اینترنت 24 ساعت اینترنت داشتم یعنی ها فهمید، یعنی بعضی احمقاشای میگوید که یعنی شما مثلا اینجا یعنی چی یعنی چون ما از اصل مثلا میگیریم یعنی نعم یعنی این کلام باطل مثلا، یعنی اذا ترحال یعنی رحله میگوید که و شافعی میگوید که ما میگوید
هر دو همین به مخالف ندیدم، مخالف نیست میگود ابن یزید نخعی و ابن سیرین بیانه علم از آدمی که به طلب شناخته نمیشد از وی چی؟ از وی علم گرفته نمیشد. یعنی آدمی که نزد علماها به سفر نکردگی، نزد علماها نشیشتگی، علماها تعلیم نگرفتگی از وی علم گرفته نمیشد. از وی چی علم گرفته نمیشد از وی. فهمدید؟ بوشافی میگوید که هر دو این با من مخالف ندیدم. یعنی معنای این چیز چی میگون؟ اجماع. یعنی این شافی سال چند وفات کرد؟ 204. یعنی بعد از 200 گفت یعنی 200 سال عهد صحابه ها، عهد تابعین، عهد اتباع تابعین، عهد تبع اتباع تابعین اتفاقا که علم یعنی از کی؟ از اهلش، یعنی آدمی که از علماها علم نگرفته، نزد علماها معروف و مشهور نه، از علم گرفته نمیشه. حتی عبدالله ابن عون رحمه الله از اتباع تابعین، بلکه از تابعین، از معاصرای امام حسن البصری بود، میگفت که یعنی کانوا یضربوننا نعم اذا اخذنا العلم عن المجاهیل. یعنی اما مجهولا علم گیره مهم میزدن، یعنی استادام و پدر مادرام میزدن که چی بعد مجهول علم میگیری. مجهول یعنی آدمی که یعنی چی نزد اهل علمند چی شناخته نشدگی. همین به این کتاب نمیکرد لغت عرب دونستنش یا که مثلا یعنی کمتر اونجا رفته خونده اومدنش، این نه، باید که یعنی چی به دیگه معنی گویم مثلا چی نزد علماند معروف باشد، نزد علماند چی باشد یعنی معروف باشد. اما میگون که مثلا یعنی آدم عملش تزکیه میتیاد چی میتیاد مثلا صحیح این کار حق، لیکن مثلا یعنی چی یعنی ما و عملش انجام میدونیم. یعنی هم به شیخ صالح فوزان به جامعه آمده سوال دادم بدیتون شوندیتون نشوندیتون، یعنی گفت که یعنی یک طالب میگه که شیخ من نزد نام بعضی آدما به میرم نام علم گرفتم، به بعضی برادرها این کار کردن، میگن که وای تو نمیشناسی چه خیلی اوای رفته علم میگیری، نه وای مجهول. ما میگم که میرم حق میگیرم اوای باطل میمونم، یعنی حق گفت حق میگیرم باطل ترک میکنم. شیخ میگه که اینطور باشه تو نبی آمدی، برای چی آمدی؟ تو معناش عالمی، یعنی مادامی که حق و باطل فرق کنه میتونه، یعنی تو ماشاءالله خلاص رفت قومت بینه تو عالم بدهی، لیکن حقیقتا چی جاهلی مرکبی. یعنی قول خلیل ابن احمد فراهیدی چی میگه؟ یعنی الناس اربعه سنه از هم خبیثترینش چی یعنی انه لا يدري وهو لا يدري انه لا يدري، لا يدري وهو لا يدري انه لا يدري. یعنی مشکلش همین حاضرنگی اینا همینایی که های و یا حقیقتا چهارم صنف به میدارد، یعنی چهارم صنف به لا يدري وهو لا يدري انه لا يدري، یعنی خودش جاهل لیکن مشکل جاهل بدنش نمیدوند. یعنی فهمید؟ نه این دیگهش هر خیل حضور کدی مثلا درسای شیخ ها یا کلیخای شیخ های اهل سنت میشد اشتراک نمیکنن بعضی کسا. این ما یعنی این چیز بس مثلا زبان عربی نمیدونم که درسی جامعه هم بسیار که اون حضورای وقتم نیست. نه این چیز یعنی مصیبت، این چیز یعنی معناش که آدم مثلا همین چیه این چیز وقتی تگیم ضعف العقل و قلت العقل، یعنی ضعف عقل ضعیف بدنش، عقل ضعیف بدنش و دلالت میکنه. یعنی این خیلی مثلا همین قدر مثلا خیر های مثلا همین قدر چیز های مثلا یعنی خاصتا نزد علما ها به یعنی هادی گفتگیم و اقل شی یعنی چیزی که یعنی نزد علما ها به میری میشینی، یعنی چی قدر فایده ها های. نعم یعنی اگر از همین فایده ها یگونه فایده مثلا یعنی همین قول نبی صلی الله علیه و آله و سلم هم قوم لا یشقا جلیسهم، اگر همین که نمیبود کفایگی میکرد. یعنی نعم یعنی همین اهل ذکر یعنی فرشته ها نزد رب العالمین به وقتی که میبراین الله تعالی حدیث طویل المهم الله تعالی میگوید که همینایی که یعنی به ذکر و به تدریس یعنی به گفته های رب العالمین گفته های رسول صلی الله علیه و آله مشغولند، یعنی همینایی الله تعالی میگه من وای های بخشیدم و چیزی که پرسیدن میتیم یعنی جنت و چیزی که میترسن اوای نجاتشو میتیم. سون فرشته میگه یا الله میگن یا رب العالمین همراه وای ها بعض مردم ای که وای ها یعنی وای ها از وای ها نه، یعنی وای ها نمیفهمد یا که ناگهان اومده شیشتمون دمیخیل الله تعالی که حتی وای ها هم بخشیدم. برای چه؟ برای که وای یعنی اهل ذکر اهل علم همین خیلی آدمایی که جلیس وای ها هر کسی که با وای ها می نشیند نه معامله میکند و هیچ وقت بدبخت نمیشد و هیچ وقت بدبخت نمیشد. نه برای همین هیچ وقت تو درس علما ها به یعنی درس هایی که مثلا خاصتا علما های امروزه عصر یعنی
امثال شیخ ربیع و شیخ عبید و شیخ عبدالله بخاری و شیخ محمد هادی المدخلی و مثلا شیخ عباد و همینای مثلا یعنی درساش بشیشتن که هیچ وقت تو چه بدبخت نمیشی، هیچ وقت تو بدبخت نمیشی. نگو که من وقتم میبرود من کدا، نه یعنی فهم که تو چنده یعنی مجلس ذکرنده ای و كذلك افایده هاش مثلا چی یعنی الرحله علو الاسناد، یعنی تو یعنی مثلا یعنی چه از عبد گرفتیم که یعنی چه طلب الاسناد علو چه گفتیم یعنی سنه، طلب یعنی الاسناد چه گفتیم سنه، طلب علو الاسناد سنه. یعنی نه موسی علیه السلام به طرف اجا برفت نزد خضر برفت، صحابه ها از مکه اجا می اومدن یعنی مدینه به نزد رسول صلی الله علیه و سلم میدن. تو یعنی حاضر اسناد تعالی میکنی، یعنی معناش از شیخ عبدالله یا شیخ محمد یا شیخ ربیع با واسطه نمیگیری، مباشرتا از خودش میگیری. یعنی به این کتی اسنادت چی شد یعنی بالا شد. یعنی برایم هیچ وقت یعنی چی این چیز این شبهه ها این چیزا مثلا چی سبب نباید که شود، یعنی ها این چیز نه، این باید که یعنی نام یعنی لا شک لا بود مثلا لغت عربی مثلا چیز، لیکن من این چیز یعنی این یکتاش دویمش به ضرر نمیرسوند، یکتاش دویمش به ضرر نمیرسوند. لغت عربی خون کذالک درس مشایخ خوب رفت، نام یعنی توی معناش نه که 23 24 ساعت به خونه تنشت مثلا لغت مشغولی، نه وقت خورگی دو خلاص از درس نه خواب بعد یک ساعت چکن طرح مینوس کن، یعنی جای مثلا چه 10 ساعت خوابی به 9 ساعت خواب رفت. اگر 5 ساعت خواب میرفته باشه 4 ساعت خواب کن، اگر 3 ساعت خواب میکرده باشه 2 ساعت خواب کن. ها خلاص از همین مثلا خوردنیت نوشیدنیت از خوابت یعنی چی مینوس وقت بسیار الحمدلله وقت یعنی اینقدر نه که یعنی هم واضح چیه یعنی 19 ساعت 21 ساعت اشته مثلا هم درس و چیز که مشغول، یعنی وقت است هم به یعنی درس اهل علم یعنی هیچ وقت یعنی انسان چی یعنی این غنیمت شاعر چی میگوت که اذا حبت ریاه الیک فاغتنمها فان لكل خافقه سکون. ها اذا حبت الرياح الیک فاغتنمها فان لكل خافقه سکون. یعنی ریاح حاضر گفتیم که یعنی قوت نصر، یعنی دیدت یعنی یک چیزی نعمت که تو با اومد اقدام که کرد اغتنمها غنیمت کرین چیزه. فهم که فإن لكل خافقة سکون، هر یک چیزی حرکت میکردگی باید که چی استاد. این حرکت دائمی نه، ها حرکت چی دائمی نه. درخت می استاد، آدم می استاد، نمیخواد نه زنده مرد، ها همه چیز یعنی روز چی وقوف میکرد، یعنی نعمت دائمی نه این چیز. خود دیده استودیم یعنی اینجا هم الله عالم یعنی چند روز دیگه مونده، یعنی نعمت دائمی نه این چیز. ها همین با اندلس وقتی که آخرین منطقه اندلس سپردن، غرناطه سپردن، یعنی همیننده یعنی وقتی که تمام بر اومدن همیننده چی میگفتن، یعنی میگفتن که هر نعمتی که قدرش برسد باید که چی شود یعنی فراید. یعنی هم به این نعمت دائمی نه این چیز، یعنی نم این چیز هر یک دقیقت استفاده بر، یعنی خاصتا علم شرعی علم صحیح حاضر یعنی مثل مدینه برای این دیگه جا نیست. خیلی یعنی حاضر مثلا آدم مدینه میگیم که یعنی خیلی حاضر مثلا یعنی هم با امان و با قرار مثلا رفته علم میگیرید میبید. الان خیلی احوال بود مثلا یک چند سال پیش از این دمشقنده، دمشقنده یعنی همین خیلی مثلا دمشق و حلب و مثلا همین جونده مثلا همین خیلی علم یعنی ساعتای 2 شب 3 شب مثلا حل یعنی پیاده مسجدها به میرفتن، مسجدها درس قرآن، درس اصول، درس تفسیر حدیث و مثلا لغت عربی، یعنی همه جا چی بود یعنی متوافر بود. یعنی حاضر یعنی تصور کردم میتونید یعنی حاضر مثلا روید یعنی همین حلبا به میگید که اینجا یعنی 3000 سال پیش از این آدم زندگی کردگی، یعنی همین خیلی به خاک یکسان کردن که ببینید میگه که این آثارایی که وای یعنی افراین موندگی آثارها اینجا یعنی الله علم 4000 5000 سال پیش از این آدم زندگی کردگی میگه. یعنی یعنی خیلی یعنی چی میشه نعمت یعنی دائمی نه، امروز هست فردا الله اعلم نعمتی یعنی این امروز بدگی یعنی فردا الله اعلم یافته میتونه یا نمیتونه. همین به یعنی این امروز علماها یعنی دیده است دید بعضیشون یعنی چی یعنی سالشون یعنی نام رفت، یعنی رسول صلی الله علیه و آله میگه که نام اعمار امتی ما بین 60 و 70 عمر امتی من از 60 تا 70 از 70 کم در کمین آدم میگذرد. خود غالب علماء بینید هم ماشین از 80 بالونده یعنی این چیز یعنی دائمی نه این چیز. همین بیان این چیز یعنی باید که یعنی چی آدم به سعی کنه که یعنی درسایی که مثلا مشایخ مثلا خاصتا شیخ عبدالله، شیخ محمد،
یعنی لقاها میشد، درس‌ها میشد، لقاهای روز جمعه مثلا، این چیزا هیچ وقت از دست نتیتونه. یعنی باید که چه از دست استفاده بریم این چیزا. باشه اون سونه هم مثلی عیبای بعضی حکمای اگر هم تو که گاب درباره این کشوده شد، اگر تاریخ کشوده همه دیلشان گفته گفتم میگرد. یعنی با مثلا مسئله درس‌ها گفتگین ده، یعنی که یعنی درس‌ها به حقیقتا ده، یعنی چیزی باید که به اهمیت، یعنی فقط رفتن خودش نه، فقط رفتن چی نه، یعنی مثلا چی، یعنی درس به دویم، یعنی شیخ عبدالله دویم من از یک کتاب پیش کردن دویم چه آداب طالب علم گپ میزنن ها. یعنی گرفتیم همین کتاب مثلا اخلاق العلماء و جوری خونده، گرفتیم این کتاب این زورنجی گرفتیم، یعنی برای که ما دویم چی گفتیم، یعنی التبکیر، یعنی المبادره و سابقوا الى الخيرات، یعنی این اصلش چیه. یعنی به طالب علم دویم باید که یعنی چی شتاب کند، یعنی علم به، یعنی نام، یعنی درس مثلا که میشته باشد بر وقت رفته دونی چی وای علما به مثلا نزدیک شدن، یعنی نه که مثلا رفته آخر بشته میگیری یا که مثلا چی میگی، نه رفته مثلا بر وقت رفته، نه بر وقت مثلا میری. یعنی اگر درس مثلا یعنی بعد از عشاء باشد، یعنی حرکت کرد بعد از مغرب رفت، یعنی مثلا رفته چی نزد عالم به نزدیک شدن. خیلی که جبرائیل علیه السلام چیکار کرد، یعنی نم حتی جلس فاسند ركبتيه بركبتيه ووضع كفيه على فخذي رسول الله صلی الله علیه و سلم. زیاده این نتایج نگرفتیم، بعضی میگن که على فخذی یعنی جبرئیل فخذی خودش بود، نه حقیقتا فخذی رسول صلی الله علیه و سلم، یعنی معناش یعنی چی خیلی نزدیک بود، یعنی چی خیلی نزدیک بود. نه من خیلی علم یعنی چی نزدیک شد ساده میگرد آدم. نه من بیان 3 نفر رسول صلی الله علیه و سلم بیان کرد، 3 نفر وقتی که در اومد یکتاش آمد و نزدیک شش رسول الله صلی الله علیه و سلم حدیث شنیده، دویمش شرم داشت و جای چی شش یک چید به، سیمش روی گردون رفت. رسول صلی الله علیه و سلم گفت که اینه که اقبال کرد الله وای به اقبال کرد. دیگه چی قدر که بر وقت روی نام الله تعالی تو به اقبال میکنه. یعنی این یعنی اقبال رب العالمین این خیر کبیر این چیز، این خیر چی بدست، یعنی خیر کبیر این چیز. نعم این خیر چی کبیر. و هم یعنی باید که درس به وقتی که روی بر وقت مثلا یعنی با حرکت کنه، مثلا چی از شیخ بر وقت رفته، یعنی نام نزد شیخ به حرکت کرده، نشسته تیار شده، دفتر و قلم و کتابات مونده مثلا، یعنی باید که درسنده مثلا اشتراک کرده. یعنی هم مثلا نه که مثلا یعنی دوی میگه پیش از درس برفتن، یعنی درسی همین روزه میشدگی مثلا اول پیش مراجعه کن خودت تو که یک معلومات عام خودت بگیری که از شیخ امروز درباره چی درس میتید، یعنی ها درباره چی میکند، یعنی درس میتید، یعنی ها سونی رفته مثلا نشسته چی میکنی، یعنی ها سونی مثلا چی میکنی، یعنی امروز شیخ می استفاده میبری، اهتمام میتی درس به، یعنی باید که یعنی حقیقتا میراد مثلا نه دفتر نه قلم نه کتاب های چی میراد اینجا، یعنی اینجا یعنی نوری برکه شیخ وای میگذارد. این چیز بدعت کو، این چیز نیست که اهل سنت چیز، یعنی اگر برکه گرفتنی باشه برکه به علم میگذارد. اما وای مثلا 24 ساعت روی وای مبارک شیخ به نگاه کنی که وای تو نمیگذارد، یعنی برکه این خیلی چیز نیست. یعنی باید که برکه گرفتنی باشه به علم میگذاری، یک فایده مثلا یک تعلیم گرفته، یک مثلا چنین به یعنی اهتمام دادن. اما مسئله کذالک مثلا یعنی چی شدن این کار نادرست، یعنی این چیز یعنی نم حاکما مثلا سردارها مثلا چیزای یعنی عیباشون ذکر کردن، یعنی وایهای مثلا چی کردن، این از منهج اهل سنت و الجماعه نه، این از اعوذ بالله اسلوب خوارجا، از اسلوب چی خوارج، یعنی نام یعنی کمبودی ها، یعنی کمبودی های عیب های حاکما سردارای ذکر کردن. اگر که تو یعنی منهج اهل سنت قرآن سنت منهج صحابه ها دلالت نکرده، چیز چی به دلالت نکند، اگر دیدی که مثلا حقیقتا یگون عیب شای رفت خودش روش بگو، دیدی که عیب شای روش برفته گو، اگر نمیتونی خلاص دعا کن الله تعالی چی طلب، یعنی نه یعنی هدایت طلب برای حاکم. اما که مثلا استاده و یا غیبت کردن و یا کمبودیش گفتن و یا یعنی نام انتقاد یعنی تنقید کردن، یعنی و یا یعنی پس دادن، این چیزا از منهج اهل سنت و الجماعه نه، این از منهج اهل سنت و الجماعه نه. نه وقتی که والی بصره یعنی اومده یعنی لباس چی پوشیده بود، یعنی لباس حریر پوشیده بود، حریر می‌نید شال، این حرام این چیز. یکی از همین حضور ابو بلال میگفتن ابو هلال الخوارجی، ابو بلال الخوارجی، نام اومده چیکار، یعنی گفت که یعنی لباس انظروا الى
نعم الى ثوب امیرنا، یعنی این لباس به نگاه کنید. گفتم خیلی چیه؟ یعنی پاس زد خیلی. همیننده ابو امامه الباهلی رضی الله تعالی عنه اسکت گفت، انکار کرد، گفت که خاموش شو. گفت نشونیدی که رسول صلی الله علیه و سلم چی میگفت؟ من اکرم سلطان الله فی الارض اکرمه الله یوم القیامه. یعنی کسی که سلطان زمیننده احترام اکرام کند، الله تعالی و روز قیامت چی اکرام میکند. همین بیان ولاتای سردارای یعنی بچی فقط به نیکی ذکر کردن، دعا کردن عقب عقوبه. نه یعنی این کمبودی ها مثلا همین ده هست چیزا، لیکن این چیز با آدم چی میکنه؟ یعنی دعا میکند، حسن ظن میکند، گمان نیک میکند، از الله سبحانه و تعالی توفیق میطلبد. انا من چیز یعنی والحمد لله رب العالمین و صلی الله علی محمد. همش یک چیز، همش یک چیز. یعنی چی میگرد این فایده؟ یعنی تیمبول اگر حاکم دولت دیگه باشد، اول چی فایده میگرد؟ یعنی چی میگرد؟ وای بیان جای مثلا یعنی جای وای بگو تسبیح گو یک بار استغفر الله گو، یک بار الله اکبر گو، چی فایده میگیری؟ حکومت دیگه گفتن اینجوری یعنی چی اومده؟ غیبت میشه دکا. اکید که چی میشه؟ یعنی غیبت میشه. خود غیبت حق مسلمانای عادی به ممکن نباشد. یعنی غیبت اون حق حاکما به جایز نیست.